بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد. برادران و خواهران اسلامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. درس ما و شما از کتاب دروس اللغة العربیه. امروز فقره با را میخوانیم. درس دوم فقره با است که ادا میکنیم. انشاءالله به ترتیب خوب پیش میرویم. من هؤلاء الفتيات یا مریم؟ این دخترهای نوجوان کیا هستند ای مریم؟ قسمی که در جمله مشاهده میکنید هن زمیلاتی، میگه آنها همسنفی های ما است یا دوستهای ما است یا دگانکای ما است. و اخواتهن، آیا آنها خواهرای توست؟ نعم هن اخواتون. اخواتهن، آیا آنها با هم دیگر خواهر هستند؟ نعم هن اخواتون، بله آنها خواهر هستند. من ابوهن، پدرهای آنها. پدر آنها کی است؟ ابوهن الشیخ بلال، پدر آنها شیخ بلال است. امهن استادتی، مادر آنها استاد ما است. این بیتهن، کجاست خانه آنها؟ ببینید از تمامی در رابطه با هر چیزی که دارن اینها سوال میکنه. نمیدانم از چه خاطر. بیتهن قریب من المدرسه، خانه آنها به مدرسه نزدیک است. که شما میبینید در تصویر اینجا مدرسه است، اینجا خانه است که اشاره به طرف میکنه. میم به طرف تمارین. حل تمارین. حول المبتدا في الجمل الآتية إلى جمع كما هو موضح في المثال. مبتدا را در جمله که میآید بر جمع تبدیل کنید. نگاه قسمی که در مثال واضح نموده. مثال هذه بیت، هذه بنت، این دختر است. هذه بنت، این دختر است. هؤلاء بنات، این تمام اینها دخترها هستند، بنات. در اینجا واحد مفرد آمده مبتدا و در اینجا جمع آورده. ببینید بنات، بنت جمع بنات. هذه طالبة، این شاگرده است. هؤلاء طالبات. هذه مدرسة، این نرس است. هؤلاء مدرسات، در اینجا جمع بجمع تبدیل کردیم. هذه طبيبة، هؤلاء طبيبات. هذه مسلمة، هؤلاء مسلمات. یعنی مبتدا مفرد را با جمع تبدیل میکنیم. مبتدا بود با جمع تبدیل کردیم. هذه و هؤلاء. انتقال میکنیم به صفحه بعدی. هذه زوجة، هؤلاء زوجات. هذه أخت، هؤلاء أخوات. هذه فتاة، هؤلاء فتيات. هذه جديدة، هؤلاء جدد. نو جمع جديد جمع جدد. هذه كبيرة، هؤلاء كبار. هذه صغيرة، هؤلاء صغار. هذه طويلة، هؤلاء طوال. این تمرینی بسیار با طریقه آسانی حل شد که در اینجا مفرد در این طرف مفرد بیان میکنه و در اینجا جمع. مبتدا مفرد، در اینجا جمع. و زوجات، اخت خواهر، فتات نوجوان، جدیدت نو، کبیرت بزرگ، صغیرت خرد، طویلت دراز. اینها جمع است.
و اینها مفرد و اینها تمامش جمع است که بیان کردیم در درس. و همچنان صفحه بعدی که ما شما قبلی که خواندیم اینا هم در طرف است، اینها مفرد مبتدا و اینها جمع است. معنای چیزی که معنای اینجا است. طالبتون طالبه شاگرده، مدرستون نرس استاده، طبیبتون دکتر، مسلمتون مسلمان. اینها یکی معنا داره با هم دیگر. انشالله درس بعدی را از تمرین دوم انشالله آغاز میکنیم. وبالله التوفیق. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.